سلام دوستان، تا حالا فکر کردید که در آینده چه فناوری‌هایی قرار زندگیمون رو تغییر بدن؟ بیایید با هم دیگه سفری به آینده داشته باشیم و ببینیم چه اختراعاتی تو راهه. شماره 1: رابط مغز و کامپیوتر یا VCI. تصور کنید فقط با فکر کردن بتونید دستگاه‌ها رو کنترل کنید. این فناوری به افراد معلول کمک میکنه تا دوباره حرکت کنن و حتی در بازی‌ها بدون دسته بازی بکنن. شماره 2: چاپ سه‌بعدی اندام‌ها. در آینده چاپگرهای سه‌بعدی میتونن اندامهای انسانی مثل کلیه یا قلب رو چاپ کنن. این یعنی پایان صف‌های طولانی برای پیوند اعضا. شماره 3: سفرهای فضایی برای همه. شرکت‌های مثل اسپیس ایکس و بلو اوریجین دارن روی سفرهای فضایی تجاری کار میکنن. شاید در آینده نزدیک بتونیم تعطیلاتمون رو در فضا بگذرونیم. شماره 4: انرژی همجوشی هسته‌ای. این نوع انرژی میتونه منبع پاک و بی‌پایان برای تولید برق باشه. با پیشرفت‌های فعلی شاید تا چند دهه آینده بتونیم به این فناوری دست پیدا کنیم. شماره 5: شهرهای هوشمند. شهرهایی که با استفاده از هوش مصنوعی و اینترنت اشیا ترافیک رو کنترل میکنن، انرژی رو بهینه مصرف میکنن و زندگی رو راحت‌تر میکنن. سنگاپور یکی از پیشگامان در این زمینه است. شماره 6: هوش مصنوعی در پزشکی. هوش مصنوعی میتونه با تحلیل داده‌های پزشکی درمان‌های شخصی سازی شده رو ارائه بده و بیماری‌ها رو زودتر تشخیص بده. شماره 7: عینک‌های واقعیت افزوده یا AR. عینک‌هایی که اطلاعات دیجیتال رو روی دنیای واقعی نمایش میدن. مثلا بتونید مسیر رو جلوی چشمتون ببینید یا اطلاعات محصولی رو که نگاه می‌کنید دریافت کنید. شماره 8: بلاکچین. بلاکچین فقط برای بیت کوین نیست. در آینده از این فناوری برای مدیریت زنجیره تامین، رایگیری الکترونیکی و حتی هویت دیجیتال استفاده میشه. شماره 9: متاورس. دنیای مجازی که میتونید در اون کار کنید، بازی کنید و با دیگران تعامل داشته باشید. شرکت‌هایی مثل متا و مایکروسافت سرمایه‌گذاری‌های بزرگی در این زمینه انجام دادن. شماره 10: اینترنت 6G. با سرعتی بسیار بالاتر از 5G، اینترنت 6G امکان ارتباطات بیدرنگ و پیشرفته‌تری رو فراهم میکنه. این فناوری میتونه انقلابی در ارتباطات ایجاد کنه. همونطور که دیدید آینده پر از فناوری‌های شگفت‌انگیزه که زندگیمون رو راحت‌تر و هیجان انگیزتر میکنن. شما بیشتر منتظر کدوم یکی از این فناوری‌ها هستید؟ نظرتون رو در کامنت‌ها بنویسید و این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید.